اختیار کردن پادشاه دختر درویش زاهدی را از جهت پسر و اعتراض کردن اهل حرم و ننگ داشتن ایشان از پیوندی درویش. مادر شهزاده گفت از نقص عقل شرط کفویت بود در عقل نقل. تو ز شه و بخل خواهی و از دها تا ببندی پور ما را بر گدا. گفت صالح را گدا گفتن خطاست کو غنی القلب از داد خداست. در قناعت می گریزد از تقی نزل ایمی و کسل همچون گدا. قلتی کان از قناعت و از تقاست آن ز فقر و قلت دونان جداست. حبه ای آن گربی آبد سر نهد وین ز گنج زر به همت می جهد. شه که او از حرص قصد هر حرام می کند او را گدا گوید همام. گفت کو شهر و قلا او را جهازد یا نصار گوهر و دینار ریز. گفت رو هر که غم دین برگزید باقی غمها خدا از وی برید. غالب آمد شاه و دادش دختری از نژاد صالحی خوش جوهری. در ملاحت خود نظیر خود نداشت چهرهش تابانتر از خورشید چاشت. حسن دختر این خصالش آنچنان که از نکویی می نگنجد در بیان. سید دین کن تا رسد اندر تبع حسن و مال و جاه و بخت منتفع. آخرت قطار اشتر دان به ملک در تبع دنیاش همچون پشم و پشک. پشم بگزینی شتر نبود تو را ور بود اشتر چه قیمت پشم را. چون برآمد این نکاح آن شاه را با نژاد صالحان بیمرا. از قضا کمپیرکی جادو که بود عاشق شهزاده باهوس وجود. جادویی کردش عجوزه کابلی کی برد زانرش که سحر بابلی. شه بچه شد عاشق کمپیر زشت تا عروس و آن عروسی را بهشت. یک سیه دیوی و کابولی زنی گشت به شهزاده ناگه رهزنی. آن 90 ساله عجوزی گنده کس نه خرد هشت آن ملک را و نه نس. تا به سالی بود شهزاده اسیر بوسه جاویش نعل کفش گنده پیر. صحبت کمپیر او را می درود تازه کاهش نیم جانی مانده بود. دیگران از ضعف وی با درد سر اوز سکر سحر از خود بی خبر. این جهان بر شاه چون زندان شده وین پسر بر گریشان خندان شده. شاه بس بیچاره شد در برد و مات روز و شب می کرد قربان و زکات. زان که هر چاره که می کرد آن پدر عشق کمپیرک همی شد بیشتر. پس یقین گشتش که مطلق آن سریست چاره او را بعد از این لابگریست. سجده می کرد او که هم فرمان تو راست غیر حق بر ملک حق فرمان کراست. لیک این مسکین همی سوزد چو عود دست گیرش ای رحیم و ای ودود. تاز یارب یارب و افغان شاه ساحری استاد پیش آمد زراح.